دیدم جوانای روستا توی بام نشستن و منتظر تماشای غروبن. لباسام روی بند رخ یخ زده بودن. اسمتون چیه؟ خدارام. چقدر قشنگ اسمتون. که کار نیست، کشاورزی نیست و گذروندن زندگی به این سبک و سیاق بسیار کار سختیه. اینکه بیشتر جوونا رفتن و خیلیام در شرف مهاجرتن. یه روستای جذاب و تاریخی نمایان شد، پر از بادگیرای قدیمی سیستان. من گفتم باشه. یکم اونجا وایستادم، دیدم چند تا از این سگا از پشت بوم خونه هایی که اونجا وایستاده بودن بودو به سمت من داشتن می اومدن. خیلی ترس برام داشته بود. صبح روز ششمه. از خونه دوستمون باید برمیگشتم زابل که با تاکسیا راهی زهک و بعد روستای قلعه نو بشم. صبح که رفتم لباسایی که شسته بودم و جمع کنم از تعجب خشکم زد. لباسام روی بند رخ یخ زده بودن. هوا خیلی سرد بود. خیلی جالبه. این تاکسیه و داره میبره زهک از زابل. اصلا توی سیستان هیچ اتوبوسی، هیچ مینیبوسی، هیچی نیست. یعنی شما از یه شهر به یه شهر دیگه باید بری. اگه کسی ماشین نداشته باشه، مثل همین مردم معمولی مثل توریستا، باید همش یا ماشینای گذری سوار شن. ممکنه احساس امنیت نکنن یا گرونتر بگیرن و اینها. کرایه‌ها خیلی بالاست به نسبت درآمدها. یا اینکه سوار خطی بشن که اونم باید از مبدأ از توی شهر سوار شن. یعنی اصلا هیچ راهی نداره. کسی که تو روستاست میخواد سوار شه باید کنار جاده وایسته و خطی‌ها همه پرن. یک دفعه آب زهک اینقدر بو میده که دستمون بو میگیره. نمیتونیم که ما وضو بگیریم، نمیتونیم استفاده کنیم. از بس که این آب بو میده. بو داره. دیگه ما به چه بدبختی زندگی میکنیم. ما باید به داد ما برسیم. وقتی رسیدم زهک خیلی متعجب شدم. هاج و واج مونده بودم. انگار پریده بودم وسط تاریخ. اصلا شبیه شهرها و روستاهای مدرن نبود. همه چیز دست نخورده و بکر بود. ابتدایی و ساده. خونه ها، فضای شهری، بازارا، دست فروشا، کفاشای کنار خیابون، صحبت کردن آدما. اینقدر حال کرده بودم و اینقدر فضاشو دوست داشتم که با اینکه باید اونجا سوار ماشین و تاکسی میشدم و میرفتم به مقصد بعدی، اما ساعتهای طولانی رو توی اون شهر موندم. یه صمیمیت و سادگی و محبتی توی فضا بود که منو خیلی جذب خودش کرد. من واقعا زهک رو دوست داشتم. وقتی ماشین داشت حرکت میکرد تا به ترمینال برسه، اصلا حال و هوای شهر منو گرفت. بی آلایش بودن آدماش. وقتی می اومدن کنارم با هم حرف میزدن و منو دعوت میکردن به خونه هاشون. مثلا یه پسر جوونی بود که میگفت دانشجوی وکالتم. بهم گفت بیا بریم خونمون. من قبول نکردم چون مقصدم جای دیگه ای بود. ولی بعد دیدم بعد چند دقیقه دوباره وقتی من توی شهر گشته بودم اومد بودو منو پیدا کرد و گوشی رو داد دستم. گفت میشه باهاش صحبت کنی؟ دیدم مادرش پشت خطه و داره با هم صحبت میکنه و خواهش میکنه که برم خونه‌شون، نترسم، نگران نباشم و خونه‌شون امنه. و بعدش اینکه چند روز بمونم زهک. اما خب متاسفانه من مقصدم جای دیگه ای بود و بیشتر از اون نمیتونستم بمونم. همه اینا انگار که یه مهر تأییدی بود روی حرفام، اینکه چقدر مردمش صمیمی و بی آلایش و با محبتن. و من سرشار از محبت و عشق شده بودم. توی شهر قدم زدم. میراثای زنده‌ای رو دیدم که خیلی با ارزش بودن. پیرمردی که سبزی میفروخت و چقدر اسم زیبایی داشت. اسمتون چیه؟ خدارام. چقدر قشنگ اسمتون. بریم. بازار رو به من نشون بدین. بریم. شما جدا بشید بریم. اسمتون چیه؟ جمشید بیا بریم. جمشید آقا. بیا بریم. مرد مسنی که یهو وسط بازار دست منو گرفت و کشون منو برد وسط بازارا و پاساژا و بین مردم. نمیدونستم چه خبره و چه اتفاقی افتاده و من کجام. فقط داشتم بودو دنبالش میرفتم. یکم بعد متوجه شدم کمی مشکل ذهنی دارن. اما خب برای من که خیلی هم بد نشد. کلی جا با هم سرک کشیدیم.
خیلی متفاوت بود، کمی هم سنتی بود. اینقدر سنتی بود که من اصلا روم نمیشد، خجالت میکشیدم عینک آفتابی بزنم. رسیدم ضحک، نزدیک بازارم. اینجا هیچکی عینک و اینا نمیزنه، منم نمیتونم بزنم، همه جا چشام کور شد. یه سیب بخورم برم بازار رو بگردم. گشتی تو بازارهای قدیمی ضحک زدم، با آدم‌ها صحبت کردم. و بازم جارو. بله جارو یکی از اصلی ترین علمان های بازارا و خیابونای ضحک بود و کفاشی کنار خیابون و البته مرغ زنده فت و فراوون تو خیابوناش. برای من قصه مرغای زنده از همین ضحک شروع شد. وقتی داشتم توی ضحک با دوربینم فیلم برداری میکردم کم کم متوجه شدم بعضی از خانوما انگار وقتی میان جلوی دوربین یکم معذبن، صورت میپوشونن، روشونو برمیگردونن و این یکم برام عجیب بود. هنوز نمیدونستم چه خبره که چرا جلوی دوربین معذبن، اما خانوما با اینکه معذب بودن چیزی بهم نمیگفتن. جلوی دوربین میومدن، صورتاشونو میگرفتن، بعضیاشون هم نمیگرفتن و اوکی بودن اما حرفی نمیزدن. راهی روستای قلعه نو بودم، روستایی که شنیده بودم همه خونه‌هاش بادگیرای قدیمی و معروف سیستان رو داره. مسیر ضحک تا قلعه نو تقریبا خشک بود، اما گهگاهی زمینای کشاورزی می‌دیدم و جنگلای گز. توی تاکسی 2 خانم کنارم نشسته بودن. قبل از اینکه به مقصد برسیم دیدم وسط مسیر تاکسی پیچید توی یه فرعی. وقتی ازشون پرسیدم علتش چیه گفتن این خانم‌ها رو میرسونن و برمیگردن و برام خیلی جالب بود چون اونجا هیچ وسیله نقلیه وجود نداره. توی فرعی‌ها، توی روستاها و شهرهای خیلی کوچیک رسم بر اینه. یکی از علتاش هم تعصباتیه که روی زن وجود داره که وقتی یه خانومی سوار یه ماشین میشن ایشونو وسط جاده معمولا رها نمی‌کنن. به خاطر همین موضوع هم زحمت کشیدن منو از فرعی روستای قلعه نو بردن داخل تا سر روستای قلعه نو منو پیاده کردن. اینجا هم جایی رو رزرو نکرده بودم. البته سرچ کرده بودم، میدونستم که چند تا اقامتگاه وجود داره و با خیال راحت رفتم. همون اولش رفتم اقامتگاه کلبه آرامش سیستان و همونجا یه اتاق گرفتم. کولری که گذاشتم وقتی تابلو بافت تاریخی رو دیدم تصمیم گرفتم یه سری به بافت تاریخی روستا بزنم. یه روستای جذاب و تاریخی نمایان شد پر از بادگیرای قدیمی سیستان. و اون وسط من بودم که داشتم تو کوچه پس کوچه های روستا گم می شدم. اینجا بافت تاریخی قلعه نوه، روستای قلعه نو از توابع ضحک، استان سیستان. روستا خالی و تمیز بود، انگار که آب و جارو کرده بودن، منتظر مهمان بودن. دیوارای کاهگلی، تزئینات گلی با بادگیرای زیبای سیستان که همه به خاطر جلوگیری از طوفان و شن و خاک به داخل خونه ها دریچه این بادگیرا رو بسته بودن. اطراف روستا پر بود از زمینای کشاورزی خشک و بایر. حدود 1 ساعتی پای قصه چند تا از اهالی روستای قلعه نو نشستم. روستا رو که چرخیدم، کوچه پس کوچه ها رو که رفتم، یه کوچه ای رو دیدم شیب تندی داشت. گفتم خب میرم بالا ببینم چه جوریه و به کجا ختم میشه. یکم که رفتم بالاتر خوردم به بام قلعه نو. دیدم جوانای روستا توی بام نشستن و منتظر تماشای غروبن. منم بهشون پیوستم و یه غروب فوق‌العاده رو تماشا کردم. یکی از تصاویر اصلی که توی روستای قلعه نو برای من تا ابد توی ذهنم باقی موند، تصویر مردی بود
که روبروم به آخرین دیوار روستا تکیه داده بود و سمت راست خودش با نگاه حسرتبار و غم‌انگیزی به زمینای کشاورزی خیره شده بود. رفتم جلو، کمی باش حرف زدم. دیدم با یه آقایی هم کلام شده بود که همسایش بود و از دیوار خونش داشت با ایشون صحبت میکرد. اون آقا داشت از وضعیت سخت و طاقت فرسای معیشت توی سیستان صحبت میکرد. از این داشتن میگفتن که کشاورزی از زمانی که آب قطع شده از بین رفته. این که بیشتر مردم فقط از یارانه‌ای که دولت بهشون پرداخت میکنه دارن گذران زندگی میکنن. این که کار نیست، کشاورزی نیست و گذراندن زندگی به این سبک و سیاق بسیار کار سختیه. این که بیشتر جوونا رفتن و خیلیام در شرف مهاجرتن. 1 ساعتی با هم وقت گذروندیم. توی بام بعد از تماشای غروب و عکاسی و گپ و گفت با جوونا به سمت اقامتگاه برگشتم. نگم براتون از اتفاقی که اونجا توی کوچه پس کوچه ها افتاد. اولین باری بود توی این سفر که من سگ دیدم و تو تعداد زیاد، پر سر و صدا، عصبانی و خشن. وقتی داشتم به سمت بافت تاریخی میرفتم با خودم گفتم بهتره که از این پشت حرکت کنم، داخل روستا نرم، برم ببینم توی این کوها و تپه ها و اینا چه خبره. یکم که رفتم بالاتر سر و صدای سگ اومد. راستش یکم ترسیدم. یه خانومی اونجا بود، بهش گفتم من میخوام برم بالا. گفت نریا، تنها نرو، اینا غریبه ببینن میگیرن، اصلا شوخی ندارن. خیلی هم سگاشون خشن و عصبانی بودن. من گفتم میتونی منو تا یه خورده جلوتر ببری ببینم اون بالا چطوره و اینا. گفت آره. یکم اومد جلوتر و با هم رفتیم بالا. گفت من دیگه بالاتر نمیام. من گفتم باشه. یکم اونجا وایستادم، دیدم چند تا از این سگا از پشت بوم خونه هایی که اونجا وایستاده بودن بودو به سمت من داشتن می اومدن. خیلی ترس برام داشته بود. هوام گرگ و میش غروب بود و من واقعا ترسیده بودم چون 1-2 تا سگم نبودن. سریع از اونجا اومدم پایین و رفتم توی کوچه پس کوچه ها و بافت تاریخی. من به جای اینکه بیام اینجا گفتم از همون اصل روستا که میشه این طرف که ساخته نشده و مردم توش زندگی میکنن دیگه، بافت قدیم میشه، یعنی روستای واقعی. گفتم از اونجا برم بالا، از اونجا بپیچم بیام پایین بیام اینجا. رفتم اونجا بالای یه کوهطوری دیگه، تپه طور. از اونجا کلی این روستا رو دیدم و عکس گرفتم. و موقع برگشتن اومدم پایین یکیشو بیام تو بافت، وای بعد سگ از این ور پارس کردن از اون ور پارس کردن، نزدیک فکر کنم بالای 15 تا سگ پارس کردن. پرام ریخته بود. تون راهو پیدا کردم اومدم. یه سگم اومد نزدیک، چخی کردم و این عصا دستمه با این چیز کردم رفت. بعد اومدم پایین به یه پیرمرده گفتم چقدر اینجا سگ داره؟ گفت آره مواظب باشی یا اینا غریبه ببینن شاید بگیرنت. خیلی بعضیاش خشن بودن. پرام ریخت. اینجا بافت قدیم روستاست. البته کل بافت روستا همینه، بافت قدیمش نیست. اینقدر سیستان آثار تاریخی داره، اینقدر غنیه، اینقدر زیباست، اینقدر مردمان خوبی داره، آدم غمش میگیره از این همه خالی بودن و این همه بی آب بودن و این همه خشک بودن. سیستان خشکه، یک قطره هم آب نداره. تنها آبی که داره اینجا همینجا تو این منطقه قلعه نو نزدیک اینجاست، چاهای نیمن که همش هم آب ندارن، فقط یکیش آب داره. در حقیقت محل ذخیره آب بارون و آب شیرین بوده. آب ندارن، پس کشاورزی ندارن، پس دامداری ندارن، پس درآمد ندارن، کار ندارن، بیماریهای سخت دارن و پول ندارن و مجبورن که کوچ کنن. بیشترشون کوچ میکنن یا به گرگان و یا مازندران و یا مشهد و بعضیاشون هم یزد و جاها. بعد
بعد که یکم رفت جلوتر فهمیدم تقریبا توی هر خونه یه سگ هست و این سگا به غریبه ها بسیار حساسن. اصلا نباید زیاد نزدیکشون بشین. حتی هر وسیله‌ای هم دستتون باشه، مثل من اگه باتوم هم دستتون باشه، بازم خیلی کفایت نمیکنه. اگه یه روزی رفتین قلعه‌نو، حواستون به سگای قلعه‌نو باشه، مراقب خودتون باشین. قدر سگ داره و قرص میکنن مثل چی. دوباره اینجا رو برگشتم عقب، بعدش اومدم سگ نیاد. برگشتم به اون پسر رو بگم منو ببرن پایین روستا عادی. گفتم ولش کن، یکم وای میستم سگه بره. بعد سگه رو پشت بوم بود، البته نیومده پایین، فرار کردم. گوه این عصا رو داشتم. سگاش خیلی سگم ترسناکم، پشمام ریخته. فقط تو صدای سگا رو داشته باشه. اینم ماه آسمون با این میام و جا اقامتگاه همه اول روستا، داخل روستا نیست. پشمام ریخت. وایسادم اونجا غروب رو ببینم. اومدم وای یکی دو جا سگ نزدیک نشد ولی خیلی نزدیک بود. پشمام ریخته بود. اینجا مال همسایه‌مون یهو پارس کرد. وای هنوز قلبم داره میزنه. نشون بدم چیزو. اقامتگاه البته هنوز انگار تکمیل نشده اقامتگاه. اینم درخت گزه، اینم ماه بالای درخت گزه. اونجا اقامتگاه. تک زیاد بود تو روستا، پرام ریخت، ترسیدم. تجربه شب اول توی اقامتگاه تجربه بی‌نظیری بود. اقامتگاه خیلی زیبا درست شده بود. دیواراش همه نقاشی‌های باستانی و عکس رستم و اینها بود و اتاق‌هاش سنتی و بالکن خیلی قشنگی داشت. میشد ماه از توی اون بالکن تماشا کرد. توی بالکن شب اول چای آتیشی برام درست کردن، خانواده دور هم جمع شدیم، کلی با هم گپ زدیم، برام شام درست کردن و من رو مهمان کردن برای شام. ازشون ممنونم. با اینکه من مسافر اونجا بودم و هزینه پرداخت کرده بودم، ولی بابت شام ازم هزینه‌ای دریافت نکردن و گفتن شما مهمان ما هستین. یکی از معروفترین غذاهایی که توی سیستان هست بهش میگن کباب، اما کباب اونا جوجه کباب ماه و از مرغای زنده‌ای تهیه میشه که توی خیابونا و بازارا فروخته میشه و بسیار کباب لذیذ و خوشمزه‌ایه. شب اول کباب سیستان داشتیم. سابسکرایب و لایک و شیر و کامنت شما اون ترسای منو از یادم میبره. پس لایک یادتون نره.